بیننده های عزیز سلام، به هر ساعت خبر از یک خوش آمدید. رئیس امور زنان ولایت لغمان همراه با شوهرش در نتیجه یک انفجار در شهر مهترلام مرکز ولایت لغمان کشته شدند. سرحدی زواک سخنگوی والی این ولایت به تلویزیونی یک گفت حوالی ساعت 9:30 دقیقه صبح امروز حنیفه صافی رئیس امور زنان ولایت لغمان با خانوادش به شهر مهترلام برای خریداری رفته بودند که ماین جاسازی شده در موترشان منفجر و در نتیجه آن وی با شوهرش کشته شدند و دختر، پسر و رانندهش زخم برداشتند. 9 تن از فرماندهان طالبان در نتیجه یک عملیات مشترک در ولسوالی سنگین ولایت هلمند کشته شدند. دفتر رسانه های ولایت هلمند میگوید این افراد در نتیجه یک عملیات مشترک که به منظور پاکسازی ساحه از وجود مخالفان مسلح دولت راه اندازی شده بود کشته شدند و به نیروهای افغان آسیب نرسیده است. به گفته دفتر رسانه های این ولایت در میان کشته شدگان ملا زاهد، ملا گل و ملا عباس از فرماندهان مشهور طالبان شاملند. در همین حال ملا جمال مسئول نظامی طالبان با دو تن از امراهانش در ولسوالی ارچی ولایت کندوز از سوی نیروهای امنیتی افغان بازداشت شدند. لال محمد احمدزی سخنگوی پلیس شمال به تلویزیون یک گفت این افراد در نتیجه یک عملیات پلیس بازداشت شدند. سفیر امریکا در افغانستان میگوید که دیدار اخیر مقامهای ارشد طالبان با اعضای شورای عالی صلح در ژاپن فصل تازه برای موفق شدن گفتگوهای صلح میباشد. او میگوید که حضور قاضی قاریدین محمد وزیر پلان رژیم طالبان و دیگر مقامهای ارشد این گروه نشان دهنده تمایل طالبان به پیشبرد روند صلح در کشور است. او همچنان تاکید میکند که در این نشست نتیجه فشار سازمان استخباراتی پاکستان بر گروه طالبان صورت گرفته است. در همین حال آقای کراکر در مورد چگونگی حضور آمریکایی‌ها پس از سال 2014 میلادی به افغانستان گفته است هنوز دقیق معلوم نیست که چه شماره نیروهای آمریکایی در افغانستان باقی خواهند ماند، اما گفتگوهای اداره اوباما در این مورد در خزان سال روان آغاز خواهد شد. این گفته‌های سفیر آمریکا در حال ابراز می‌شوند که دو روز پیش رئیس جمهور کرزی از طالبان خواست تا سلاح‌هایشان را بر زمین بگذارند. والی کنر میگوید که دست کم 91 موشک از سوی پاکستان بر دو ولسوالی این ولایت کنر شلیک شده است. او میگوید که تا اکنون روشن نیست که این موشک ها به وسیله ارتش پاکستان شلیک شده و یا به وسیله گروه طالبان. به گفته او 70 موشک بر ولسوالی دانگام شلیک شده و دست کم 21 موشک دیگر بر ولسوالی شیگل این ولایت شلیک شده است که در نتیجه 4 تن به شمول 2 پناهجوی پاکستانی زخمی شدند. و فعالان حقوق بشر در سوریه میگویند که بر اثر حمله توپخانه ارتش سوریه به دهکده در شهر هما دست کم 200 تن کشته شدند. به گفته فعالان نیروهای شبه نظامی هواداران دولت پس از حملات توپخانه وارد این دهکده شده و برخی از ساکنان این دهکده را اعدام کردند. اما رسانه‌های دولتی به نقل از مقام‌های این کشور گروه‌های دهشت افغانی را متهم به اجرای این حملات کرده و میگویند که این گروه ها میخواهند تا ذهنیت شورای امنیت سازمان ملل متحد را نسبت به دولت سوریه مسموم بسازند. این بود خبرها تا این ساعت. سپاسگزارم از همراهی.